ساب روتین یومت. خیلی خوب، در این قسمت میخوام برم و در مورد ساب روتین یومت صحبت کنم. قبل از اینکه بریم لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ساب روتین یومت همونطور که در سایت آباکوس ما وجود داره، خب طبیعتا گفتم بازم اگر بیاد در این قسمت براتون قرار بگیرید، مربوط به یوزر دیفاین های مربوط به مکانیکال متریال بیهیویر هست، یعنی اون رفتار متریال در قسمت مکانیکال رو به ما میگه و رفتار متریال در قسمت ترمال یا همون انتقال حرارت هستش که میاد تو این ساب روتین با همون صحبت میکنه. پس رفتار متریال رو داره بیان میکنه ساب روتین یومت. خیلی خوب، یک بحث خوب متریال همونطور که در قسمت متریال آموزش 0 تا 100 آباکوس بهتون توضیح دادم، متریال یک بحث بسیار پیچیده هستش که حتی یک رشته خاصی هم در مورد متریال وجود داره. میتونید برید در اون رشته تحصیل کنید و حتی تحصیلات آکادمیک داشته باشید. بحث بسیار پیچیده هستش. خب حالا من نمیخوام زیاد پیچیده باهاتون صحبت کنم و مثالای سخت براتون حل کنم، نمیخوام در مورد اینا بهتون بگم. خیلی خوب، توضیحاتی که وجود داره طبیعتا بیاید تو سایت آباکوس قرار بگیرید و بهترین توضیحات در این قسمت وجود داره و از این کاملتر دیگه وجود نخواهد داشت. خیلی خوب، پس بیاین اطلاعات مربوط به این ساب روتین رو تو این سایت برای خودتون بخونید و ازش استفاده کنید. همونطور که در قسمت اول بهتون توضیح دادم، این فرمول و روابط لازمی هستش که در واقع در اینجا وجود داره. من برم و در قسمت حالا میتونید اینا رو برای خودتون بخونید. من نمیخوام روی اینا ریز شم که وقت گیر میشه خیلی برای ما و سعی میکنم که قسمت‌ها کوتاه‌تر باشه تا بتونید بهتر یاد بگیرید و اون آموزشتون بهتر بشه. خیلی خوب، این جلسه اول آموزش ساب روتین نویسی یومت ما هستش. خیلی خوب، این اون ساب روتینی هستش که در قسمت دات فورتون باید در واقع بنویسید و ازش استفاده کنید. این چیزی هستش که باید در واقع در اونجا برای خودتون داشته باشید و ازش بنویسید که حالا مثلا اومده DDSDD و اومده صحبت کرده، استرس تنش رو آورده و موارد دیگه‌ای که در واقع در اینجا وجود داره. DDSDDE که حالا میخوام در این جلسه بیشتر با هم دیگه صحبت کنیم، اون کانستانت ژاکوبیان ما هستش که حالا اگر توضیحات بالا رو بخونید کامل در موردش متوجه میشید. یا حالا مثلا در این قسمت پایینم بر ما وجود داره که توضیحش رو کامل به ما توضیح داده. من در 2 کلمه بهتون توضیح دادم. اون کانستانت ژاکوبیان ما هستش. خب استرس هم همونجور که میدونید مربوط به تنش هستش. اون تنشش رو میتونید در واقع داشته باشید و موارد مختلفی که وجود داره. حالا مثلا اینجا اینتنسش هستش که اومده بعد تنش قرار داده. اون دایمنشن تنش و کرنش هستش که در واقع در اینجا وجود داره، میتونید ازش استفاده کنید و موارد دیگه که اگر کامل بخونید میتونید متوجه بشید و کامل یادش بگیرید که چی هستش و کجا استفاده میشه. خیلی خب، من روی این موضوعات ریز نمیشم. میخوام برم یک مثال رو براتون حل کنم. یک مثال بسیار ساده. میخوام اولین مثالی که براتون حل کنم اون تنشش رو براتون بگیرم و یک حالا بیم ساده رو براتون طراحی کنم و شبیه سازی کنم و تنشش رو براتون دست بیارم در ساب روتین یومت و بهتون بگم چطور باید این کار رو برای خودتون انجام بده. خب خیلی خوب، اگر بیاید در قسمت پایین قرار بگیرید، یک اگزمپل خود سایت آباکوس براتون قرار داده و میتونید ازش استفاده کنید. خیلی اگزمپل خوب و مفیدی هستش که اینجا براتون قرار داده و میتونید استفاده رو ازش ببرید. خیلی خوب، این از تنش اول که این اون تنشی هستش که باید بنویسید. حواستون باشه. من این عکسی که در واقع در اینجا براتون قرار میدم رو در کانال تلگرام براتون میذارم که داشته باشیدش. ببینید این تنشی هستش که باید بنویسیم در ساب روتین. این فرمول حتما یادتون باشه. در قسمت ساب روتین نویسی حتما بهش میخوریم و بهتون توضیح میدم که چطور باید اینو به صورت یک کد در بیارید و بنویسیدش و چطور باید ازش استفاده کنید. به این چیزایی که در واقع در سایت وجود داره حواستون باشه و استفاده کنید. پراپسی هم که اینجا وجود داره اون متغیرهایی هستش که تعریف کردی از قبل، یعنی اون متغیرهایی هستش که تعریف کردی، حالا نامش اینجا پراپس گذاشته برام. خیلی خب، برم تو آباکوس قرار بگیرم و تحلیل خودم رو شروع کنم. ابتدا در مدول پارت قرار دارم. اینجا میام از کرییت پارت استفاده میکنم. حالا قطعه‌ای که میخوام ایجاد کنم برام بیم هستش. حالا میتونید در اینجا برای خودتون بنویسید بیم. من سریع این کارو انجام میدم و مینویسم 3D باشه، دیفورمیبل باشه، سالید باشه. میخوام از اکستروژن هم براتون استفاده کنم. اینم مقدارش رو همون 200 برام باشه، دستش نزنم. کانتینیو رو میزنم. میام از قسمت مربع براتون استفاده میکنم. خیلی خوب، ابعادی داره که حالا من میخوام 20 در 20 بهش بدم. میام اینجا میزنم 10 در 10 اولین نقطه و -10 دومین نقطه من باشه. چون این مربع رو براتون ایجاد میکنم. از این میام بیرون، دان رو که بزنم میگه اکستروژنش چقدر بشه. خیلی خوب، چون اونجا من 200 براش دادم، اینجا اکستروژنی هم که داره 200 میشه که شبیه بیم بشه دیگه. خیلی خوب، اینم از مدول پارت که بهتون توضیح دادم. حالا بیاید در مدول پراپرتی قرار
بگیرید، متریالی که داره. حالا من یه بار براتون CAE حل میکنم، یه بار براتون اونو به صورت ساب روتین حل میکنم. خیلی خوب، وارد مکانیکال الاستیک خودم میشم. مدول یانگی که داره 210 E3 هستش و ضریب پوستونم طبق معمول برام 3 هم هستش و اینو براتون انتخاب میکنم و بهش میگم. خیلی خوب، این از متریالی که براش انتخاب کردم. کریت سکشن رو میزنم، حالا سالید باشه، هوموژن باشه، کانتینیو اوکی میکنم. از این سکشن رو میزنم. حالا اگر خواستید برای خودتون ست تعریف کنید، من اینجا نیاز ندارم. اوکی رو میزنم و قطعه که ثبت شد یعنی متریال و قطعه اعمال شده و قطعه متریال داره. خیلی خوب، بعد از اینکه وارد ماژول اسمبلی بشید، در اسمبلی کار خاصی نیاز نیست انجام بدید، فقط اون قطعه رو بیارید. حالا مثلا میتونید حالت ایندیپندنتش برای خودتون قرار بدید. اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. حالا وارد ماژول استپ میشم. در استپی که اینجا میخوام براتون تعریف کنم، حالا وارد استپش میشم، استپو براتون میزنم. استپ استاتیک جنرال برای ما باشه. حالا میخوام یک تحلیل استاتیکی براتون داشته باشم. کانتینیو رو میزنم. تایم پریودش رو بذارید همین باشه، فقط اینو تغییر بدید که تو یک ران نیاد جواب نده، تو چند تا اینکریمنت بیاد این جواب رو من بده و برای من حلش کنه. خیلی خوب، اینو براشون انتخاب میکنم و اوکی میکنم. این از ماژول استپی که براتون ایجاد کردم و بهتون توضیح دادم. حالا میام در قسمت ماژول اینتراکشن که اینجا نیاز نیست، وارد ماژول لود خودم میشم. در ماژول لود یک کریت باندری کاندینیشن باید اول براش تعریف کنه. حالا از نوع سیمتری باشه یا از نوع دیسپلیسمنت فرقی نه. اولش من از روی سیمتری براتون میذارم. میخوام قطعه رو ثابت کنم اون جایی که در انتهای کار برام قرار داره. حالا میتونید ست برای خودتون تعریف کنید، میتونید این کار نکنید. من اینجا این کار براتون انجام میدم و یک ست فیکس براتون تعریف میکنم با این نام. ببینید اینو براتون تعریف میکنم. دان رو بذارید، میگه جای مورد نظر انتخاب نکردی، این جا رو میخوام انتخاب کنم. اون کانتینیو رو میزنم، از حالت اینکستر باشه اوکی میکنم. خیلی خوب، این از کریت باندری کاندینیشنی که کامل بهتون توضیح دادم و بهتون گفتم چه کار باید انجام بدید. حالا میخوام یک پریسکرایب براش تعریف کنم. خیلی خوب، وارد قسمتی خب میام اینجا این رو میزنم براتون و حالا اسمشو میتونید تغییر بدید. من اینجا برای من نیاز نیست، این کار براتون انجام نمیدم. در استپ 1 برای من ایجاد بشه مکانیکال دیسپلیسمنت روتیشن باشه. کانتینیو رو میزنم. اگر خواستید میتونید ست برای خودتون تعریف کنید. من اینجا حالا نیاز نیست، میام اینجا اینو براتون انتخاب میکنم، اوکی میکنم و در کدوم قسمت در کدوم ایکس برای من ایجاد بشه. خب محور ایکس ها که نمیخوام برای من ایجاد بشه. خیلی خب، پس میام اینجا محور Z یعنی یوسه برای من ایجاد بشه. حالا مقدارش هم هر چی که خواستید میتونید بدید. من اینجا براتون میذارم 10 و اونها هم دست نزنید، بذارید همون حالت باشه. خیلی خب، اینو براتون انتخاب کردم و براتون ایجاد کردم. اینم از این کار. در محور Z اومدم یک نیروی به 10 میلیمتری به اینجا براتون ایجاد کردم. خیلی خب، حالا بعد کاری که انجام بدید برید و وارد قسمت مش خودتون بشید. مشی که در اینجا میزنید، بذارم 20 خورده زیاد هستش، میشه 10 رو براش انتخاب میکنم، اوکی میکنم و ایجادش میکنم. قصه کاملا ثبت هستش، یعنی از میشه استراکچر داره استفاده میکنه که برای ما خیلی مطلوب هستش. مثل استراکچر بذارید اینجا قرار بگیرم. خیلی خوب، درست هستش برای ما. اینجا میام اینو میزنم. استاندارد هستش، اکسپلیسیت هستش، لینیر هستش. چون اینجا در واقع میخوام با ساب روتین نویسی براتون حلش کنم، بهتره که دیگه ریدیوس اینتگریشن رو بزنید. حالا چون اینجا در واقع من میخوام یک مثال بسیار ساده ای هستش، واقعا میخوام تنش رو براتون بگیرم، نمیخوام وارد اون ساب روتینش بشم و یه خورده کار برام دشوار بشه. میتونید اینجا تیک ریدیوس اینتگریشن رو برای خودتون بردارید و اوکی کنید و مش رو بزنید و به این صورت مش رو ایجاد کنید. خیلی خوب، اینم از این کار. حالا وارد ماژول جابش میشم. جابی که اینجا مدلی که اینجا وجود داره رو من براتون یه کپی مدل میزنم و اینجا از قسمت یومت میخوام براتون استفاده. یومت رو مینویسم و اوکی میکنم و ایجاد. بذارید رینیم این رو هم بزنم و نامی که داره رو بذارم روی CAE که اشتباه نکنم تو جوابی که ازش میاد. خیلی خب، اینم از این دو تا مدلی که براتون تعریف کردم و بهتون نشون دادم چطور باید این کارو برای خودتون انجام. حالا وارد قسمت مدل یومت خودم میشم. اینجا مدل یومتی هستش که براتون تعریف کردم. اینجا فقط اون متریال، یعنی بریم تو قسمت پراپرتی قرار بگیرید. این متریالی که داره رو من اینجا میام اینو براتون بزنم، ادیت متریال رو براتون ایجاد میکنم. این چیزی که اینجا وجود داره رو بذارید پاک کنم براتون. خیلی خب، وارد قسمت جنرال میشم و اینجا باید از قسمت یوزر متریال براتون استفاده کنم. خیلی خب، متریالی که داره همون دوتا رو بهش میدم، نمیخوام بیشتر در موردش صحبت کنم و متریال های بیشتری بهش بدم. خیلی خوب، میتونی البته بدی، ولی چون اینجا مثال اول ما هست نمیخوام کاری خورده براتون سخت کنم. این دوتا عدد رو براش انتخاب میکنم. خیلی خب، حالا میتونی اینجا هیبرید فرمولیشن رو برای خودت بدی، برای حالتی که در واقع از اینکریمنت استفاده
استفاده میکنی اون رو روی حالت اینکریمنت استفاده میکنی، برای حالتی که از نیر کامپریشن استفاده میکنی اون رو روی حالت توتال میذاری، و اگر میخوای در واقع از این کامپریسیبل استفاده کنی اینو باید همون رو حالت اینکامپریسیبل برای خودت قرار بدی. چون اینجا حالت اینکریمنتال هستش، منم اینجا از قسمت هیبرید رو براتون اینکریمنتال میذارم. تحلیل ما از نوع مکانیکال هستش، حالا ترمال نیست که بیام در موردش صحبت کنم. اگر به اینجام توجه کنید متوجه میشید که ساب روتین یومت مربوط به مکانیکال و ترمال هستش. البته ترکیب این دو تا هم هستش که میتونید استفاده کنید. حالا من اینجا مثال مکانیکی هستش میخوام مکانیکی براتون بذارم. خیلی خب اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. این از متریالی که برای این قطعه در نظر گرفت. دیگه چیز دیگه اینی که نیاز نیست دستش بزنه، اینا رو بذارید همون حالتی که بودش برامو باشه، هیچ چیزی کاری انجام ندید. حالا برم در ماژول جابش قرار بگیرم و اون جابی که براتون تعریف کردم و بذارید اول یک جاب براتون تعریف کنم. جابی که اینجا میزنم CAE باشه، نامش هم به CAE تغییرش میدم که اشتباه نکنیم تو اون جوابی که میگیریم. و کانتینیو رو میزنم. فقط اینجا حواستون باشه که اینو روی 8 قرار بدم، چون جواب که میخوام بگیرم سریعتر به من انجام بده از هر 8 هسته‌ای که کامپیوترم داره استفاده. خیلی خب اینو براتون روی این قرار میدم، اوکی رو میزنم. اینجا اینو رو مدیریت میذارم. اینم از جاب CAE که براش تعریف کردیم. حالا کرییت رو میزنم و جابی که اینجا میخوام براتون تعریف کنم جاب یومت هستش. خیلی خب این جاب رو براتون انتخاب میکنم، مینویسمش، در واقع کانتینیو رو میزنم. فقط اینجا باید اینو البته روی 8 براتون بذارم، فقط اینجا باید اون اتچ کردن فایل رو براتون انجام بدید. خیلی خب من قبلا یک فایل .4 براتون ایجاد کردم از نوع یومت. اینو براتون انتخاب میکنم و اوکی میکنم. اینم از این فایلی که براتون ایجاد کردم. حالا نمیخوام ازش رام بگیرم، اول میخوام برم و در قسمت ساب روتین نویسی و اون ساب روتینش رو براتون بنویسم و بهتون توضیح بدم. بعدش در واقع میایم رام بگیریم، میبینیم جوابو به هم میخونه یا خیلی خب بذارید من برم و اون ساب روتین رو براتون باز کنم. خیلی خب این ساب روتینی هستش که باید در واقع بنویسید و ازش استفاده کنید. کاملا خالی هستش همونجور که دارید میبینید. من برم و در قسمت سایت خودم قرار میگیرم، اون چیزی که اینجا به من توضیح داده رو میارم مینویسم. خیلی خب میام اینجا اینو در واقع براتون کامل میگیرم به این صورت و یک کنترل C براتون میزنم و در قسمت ساب روتین یک کنترل V میزنم که کامل بر من کپی. خیلی خب این از کاری که براتون انجام دادم. اینو بذارید بزرگ کنم که میخوام کامل در مورد ساب روتین باهاتون صحبت کنم. خیلی خب اول اومده اینجا رو به ما توضیح داده که میگه حتما باید از اینا استفاده کنی. حالا بهتون توضیح داده بودم که قبلا میتونید فقط میتونید باید حتما باید از DDSTE و استرس رو برای خودتون تعریف کنید. اگر موارد دیگر رو تعریف نکردید نیازی نیست. فقط و فقط باید این دوتا رو برای خودتون تعریف کنید که در این قسمت من میخوام این رو بهتون توضیح بدم چطور تعریفش کنید طبق این فرمولی که داره و باید در واقع از این استفاده کنید و اینو برای خودتون ساب روتین نویسیش کنید. خیلی خب من بذارید اینو براتون پاک کنم کامل و اینجا شروع کنم به اون چیزی که میخوام در واقع تحلیلش کنم و براتون بنویسمش. خیلی خب بچه‌ها من سریع این کارو براتون انجام میدم، بعدش بهتون توضیح میدم چیکار کردم. run. خیلی خب این چیزی هستش که در واقع در اینجا باید برای خودتون بنویسید و ازش استفاده کنید. حالا من بهتون توضیحش بدم. اولین چیزی که اومدم نوشتم ریل 8 بوده. خیلی خب ما تا تو این خط میدونیم که بذارید این خط رو بهتون توضیح بدم. در این خط میگه که اگر متغیرهایی بجز متغیرهایی که I, J, K, M, N L شروع میشه بقیه رو ریل H تعریف میکنم. خب اینجا ما دو تا متغیر داریم که با M و N داره شروع میشه، پس اینجا مجبوریم که ریل H براتون تعریف کنیم و این چیزو براتون بنویسیم، چون دو تا متغیر داریم که حالا مثلا نو باشه و میو باشه. اگر پس متغیرهایی داشتید که I, J, K, M, N, L داشتن حتما باید ریل H برای خودتون تعریف کنید طبق این خطی که اینجا براتون نوشتم. خیلی خب منم ریل H اومدم در اینجا براتون نوشتم چون دو تا M و N براتون داشتیم، پس این خط داره به ما اینو میگه. بعدش اومدم گفتم متغیری که ای هستش پراپس هم بهتون توضیح دادم. اون متغیرهایی که تعریف کردی پس پراپس یکش ای هستش و نیو هم پراپس 2 ما هستش که اینجا براتون نوشتم و بهتون توضیح داد. بعدش اومدم لامدا رو تعریف کردم. لامدا طبق این چیزی که در واقع در اینجا برام وجود داره ای تقسیم بر 1 به اضافه نو در واقع 1 تقسیم بر 1 منهای 2 نو طبق این چیزی که در واقع در اینجا برام وجود داره و بهتون توضیح داد. خیلی خب اینم از چیزی که بعد اینجا بنویسید برای خودتون. بعدش بیاید در قسمت DDSTE رو کامل اول براتون صفر قرار میدم. بعدش میام اون ماتریسی که هستش رو براتون مینویسم. تو اون سایتی هم گفتم میتونید ببینید و ازش استفاده کنید. دو تا میو به علاوه لامدا هستش که اینجا برام وجود داره. دو تا میو به علاوه لامدا، یک و یکش بله یک و یکش این هستش، 1 و 2 لامدا، 1 و 2 لامدا، 1 و 3 هم لامدا و بقیه کامل صفر هستش که حالا اون صفر رو نیاز نیست بنویسید. اون کار
برای خودتون شلوغ. پس خیلی خوب اینا رو برای خودم نوشتم. برای خط بعدی هم همین صورت، فقط دو میو به اضافه لامدا هستش و در قسمت پایینش هم به همین صورت اومدم این کارو براتون انجام دادم، بهتون توضیح دادم. فقط حواسمون باشه که در قسمت 4 و 4 5 و 5 و 6 و 6 هم فقط برای ما هستش میو. پس اومدم این کارو براتون انجام دادم و اینا رو براتون نوشتم. خیلی خوب اینم از نوشتن اون ماتریس حالا در ساب روتین خود. خیلی خوب بعدش حالا من میام به صورت اون فور هم براتون مینویسم، بهتون توضیح میدم که چطور بعد اون رو به صورت فور هم بنویسید. خیلی خوب این خیلی راحت هستش دیگه. اینجا به این صورت اومدم به صورت ماتریسی براتون نوشتم. بعدش گفتم آقا استرس برابر با مجموع اون حاصل ضرب ماتریسی ما هستش. حاصل ضرب ماتریسی رو با ساب روتین به این صورت براتون مینویسیم. مجموع DDSD در استرین به اضافه DSR. خیلی خوب DDSD که میدونیم چی هستش. استرین رو من اینجا بهتون توضیح بدم. اون کرنش در اولش هست. اگر برید و در سایت قرار بگیرید و در مورد استرین ببینید که چی براتون نوشته، میگه اون کرنش در اول کار هستش. خیلی خب ما کرنش در اول خب تو هر استپ نمیخوایم دیگه. ما کرنش رو به اضافه اون دی استرین خودمون میخوایم، اون نمو کرنش میخوایم که اینجا به ما توضیح بده. یعنی کرنش در اون زمان خاص. خیلی خب من پس بیام وقتی کرنش در اون اول و به اضافه کرنش در اون زمان خاص کنم، خب خیلی خوب کرنش من به دست میاد دیگه. اون استرسی که دارم برای من خودم به دست. حتما هم باید اینو بنویسید و یعنی کارتون اشتباه میشه، چون استرین فقط کرنش در اول میده. فکر کنید 6 تا ماتریس داریم اینجا، 6 در ماتریس 6 در 6 هستش که فقط کرنش اولش رو به ما میده و کاملا خب غلط هستش و از ما اشتباه میگیره دیگه. کار طبیعی هستش که اشتباه بگیره. خیلی خب حالا برم و ببینم اینو پس اول اومدم براتون نوشتم، بهتون توضیح دادم. حالا برم و در قسمت آباکوس خودم قرار بگیرم ببینم اون جوابی هم که به من میده یکی هستش یا نه. خیلی خوب کنترل اس رو میزنم، سیوش میکنم، در قسمت آباکوس خودم قرار میگیرم. این چیزی هستش که اینجا هستش. اول CAE رو براتون سابمیت میکنم و ساب میکنم تا اون جواب رو به من بده. خیلی خوب کامپلیت شده اما از ما اروری نقل گرفته. خیلی خوب حالا وارد قسمت یومتش میشم و این رو هم براتون سابمیت میکنم ببینم جوابی که من میده چی هستش. خیلی خوب اشتباه از ما گرفته. دلیلش هم اینه که من اینجا اومدم این میو رو براتون تعریف نکردم و اینجا براتون استفاده کردم از میو. خیلی خوب میگه میو رو تو تعریف نکرده، چطور اومدی مثلا اینجا نوشته که من میو رو چی بنویسم. خیلی خوب میو رو هم پس اومدم اینجا براتون نوشتم و براتون تعریفش کردم که اون یک به اضافه 9 تقسیم بر 2 ما هستش که اون چیزی که همینطور که اینجا برام وجود داره. خیلی خوب این را که یک منهای 2 ویو با هم دیگه خط می‌خورن و 2 هم میاد بالا و اینجا برام قرار میده که یک به اضافه ویو 2 تا ای که یک به اضافه ویو که اینجا هم همین هستش 2 تایی در یک به اضافه 9. خیلی خب حالا باید کنترل اس رو بزنم و بیام اینجا سابمیت کنم و ببینم جوابی که من میده چی هستش. خیلی خوب 2 تا جواب اینجا برام کامپلیت شده و میتونم اینجا برای خودتون ببینید. خیلی خوب پس اینجا اومدم اینو براتون نوشتم. با نوشتن این ببینیم اون جوابی که ما میده چی هستش. خیلی خوب من اینجا قبلا هم اشتباه کرده بودم، یه دونه اینجا بگذاشته بودم که اینو به پراپس تبدیل کردم که جواب براتون یکی بشه. خیلی خوب من اینو در قسمت توضیحات هم حتما براتون میذارم که اونجا هم در واقع داشته باشید و بتونید ازش استفاده کنید. خیلی خوب اینجا 2 تا برام کامپلیت شده، هم CAE هم یومت. وارد قسمت CAE کار میشم، ریزالت رو میزنم. این جوابی هستش که به ما میده و میتونید ازش استفاده کنید. خیلی خب میام در قسمت ویوپورت براتون قرار میگیرم، کرییت رو میزنم. اینجا میام از قسمت ورتیکال براتون استفاده میکنم که اون وارث هم برای من ایجاد. خیلی خب میام اینجا قرار میگیرم، مدلی که دارم روی مدل یومت براتون انتخابش میکنم. اینجا این رو براتون میزنم که ببینیم چه اتفاقی برای این کار میفته. بذارید اول برم تو ماژول جابش قرار بگیرم. ما ماشین رو روی ماژول جاب، اینجا در قسمت ریزالت اینجا براتون میام ریزالت رو میزنم ببینم چه اتفاقی برای این کار میفته. این رو میزنم ببینید به این صورت میاد بر من تغییر میکنه. حالا قسمت یوش رو هم براتون بیارم که اینجوری شده بر ما. جواب هایی که دارید میبینید کاملا برابر و یکی هستش. ببینید یک اینم یک حالا مثلا 10 تا دیگه قرمزش بر ما 10 تا است، بعدش میره 9 و 8 اینم همینطور هستش. جواب کاملا بر ما یکی شده. پس جوابی که گرفتیم کاملا درست بوده. خیلی خوب پس اینم از مدول CAE، اینم از ساب روتینی که بهتون توضیح دادم. حالا با دیگه با CAEش به صورت کاری نخواهیم داشت و نمیخوام در مورد CAE باهاتون صحبت کنم. بذارید من یه تغییر هم بهش بدم ببینید هیچ فرقی نمیکنه. میام در قسمت لود خودش قرار میگیرم. اینجا این لودی که بهش دادم رو حالت BC بوده، پرسکرایب بر ما بوده که حالا مثلا اینجا اومدم اینو براتون 10 در نظر گرفتم و حالا هر چی که مد نظر بوده رو بذارید من اینو براتون تغییر بدم و در قسمت کرییت لود خودم برم. خیلی خوب اینو براتون عوضش میکنم که واسه کرییت لود خودم میشم پریشر رو براتون میزنم، کانتینیو میکنم و اوکی میکنم. ببینید اینجا براتون
ایجادش میکنم دان رو میزنم، مقداری که داره بذارید من براتون بدم -10، همون چیزی که اینجا براتون ایجاد کردم. همین دیگه، نمیخوام دیگه کار خاصی انجام بدم. اینم اوکی میکنم و ایجادش میکنم. بذارید ببینم چه اتفاقی برای این کار افتاده. اینم همون حالت و اینم بذارید رو همین حالت براتون باشه. خیلی خوب، پس به این صورت اومدم حالا یه چنین نیرویی برش در نظر گرفت. خیلی خوب، میام در قسمت ماژول جاب خودم قرار میگیرم. اینجا در قسمت ساب روتین یومت ما هستش. اینجا اینو براتون سابمیت میکنم ببینم اون جوابی که به من میده چی هست. ساب میکنم ببینم اون کامپلت به حالت رانینگ در اومده، یعنی اون چیزی که داری براتون نوشتی بر خودت درست هستش. حالا بعد ببینیم کامپلت میشه یا خیر. ساب میکنم ببینم چه اتفاقی برای این کار میفته. خیلی خوب، کامپلت شده و میتونم جوابش رو ببینم. وارد قسمت ریزالت کار میشم، این رو میزنم. یعنی جوابی که داره به این صورت برام تغییر میکنه با عوض کردن اون چیزی که بهتون نشون دادم و حالت بر اون در واقع قرار دادم. بذارید اینا هم حالت یو براتون بذارم، ببینید اینجوری میشه. برای ما یه خورده عوض میشه اون حالت پریشر. خیلی خوب، پس اینم از این کاری که براتون انجام دادم. حالا میتونید به صورت فیلم هم داشته باشید که این صورت داره تغییر میکنه برای ما. اینم از این کاری که براتون توضیح دادم با نوشتن این ساب روتینی که در اینجا دارید میبینید که در قسمت توضیحات هم براتون هستش و میتونید ازش استفاده کنید. پس اینو اومدم به صورت ماتریسی نوشتم و به صورت ماتریسی بهتون توضیح دادم که چطور باید این کارو برای خودتون انجام بدید. خیلی خب، حالا میتونید به صورت دو هم بنویسید اون ساب روتینی که دارید رو. من بذارید به صورت دو هم براتون بنویسم و برام بهتون توضیح بدم. خیلی خوب، سریع این کارو براتون انجام میدم و اونو به صورت دو یا به صورت ساب روتین 4، حالا اینجا تو یومت برام 2 هستش. خیلی خوب، به صورت ساب روتین 4 براتون مینویسم و بعدش میام بهتون توضیح میدم که چه کار براتون انجام دادم. خیلی خوب، سریع برام بنویسم. run. خیلی خب، پس بیاید اینو برای خودتون بنویسید. اینجا من بهتون توضیح بدم. اینجا که همون هستش، همون حالت قبلی ما هستش. اینا رو اومدم متغیرها رو براتون تعریف کردم. DDSE رو مساوی به 0 قرار دادم و اینجا چیزی که تغییر میکنه این هستش. خب خیلی خوب، اومدم گفتم دو اگر آی و جی بین 1 تا 3 باشه بگو اون DDSTش برابر با لامدا باشه برای ما. خیلی خوب، پس اینو براتون توضیح دادم. فقط و فقط در حالتی که DDST برابر با آی و آی باشه اینجا بگو 2 تا میو به اضافه لامدا. همین چیزی که اینجا هستش دیگه. تا از 1 تا 3 فقط بر ما برابر با لامدا. فقط اونجایی که آی و آی با هم دیگه برابره، یعنی 1 و 1، 2 و 2، 3 و 3 برابر باشه با 2 میو به اضافه لامدا. همون چیزی که در واقع اینجا براتون نوشتم. خیلی خب، بعدش اومدم گفتم حالا اگر آی برابر با 3 به اضافه 1 یعنی 4 باشه و اینم تا 6 بره، یعنی تا اون آخره ماتریس ما بره. بذارید خورده کوچیک‌ترش کنم که داشته باشیدش کامل. خیلی خب، پس اینجا اومدم اینو براتون نوشتم و بهتون توضیح دادم. اینجا گفتم اگر آی بین 1 تا 4 باشه و اون DDSE ما یعنی 1 و 1 باشه، یعنی آی و آی باشه، یعنی کاملا با هم دیگه برابر باشه، مثل 4 و 4، 5 و 5، 6 و 6 باشه، رو برابر با میو بذار. همون چیزی که در اینجا برام وجود داره. یعنی اینجا اینو میاد در خود در نظر میگیری. اینجا بذارید بزرگترش کنم. فقط در حالتی که 4 و 4، 5 و 5 و 6 و 6 اون برابر با میو هستش و نه بر ما 0 هستش. پس به این صورت اومدم با حلقه دو یا حلقه ایف اومدم اینو براتون توضیح دادم و بهتون گفتم چطور باید انجامش بدید. بعدش اومدم گفتم استرس یا اون تنش ما برابر با اون تنش قبلی که برای خودت ایجاد کردی به اضافه حاصل ضرب ماتریسی اون DDSE در دیسترین ما هستش که اینجا بهتون توضیح دادم. اون نمو کرنش ما هستش که اینجا برای ما وجود داره. حاصل ضرب ماتریسی اون پس تنش قبلی که برای خودت به دست آوردی رو، اون تنشی که قبلا به دست آوردی رو به اضافه اون تنش کن. هر دست بیا این کارو کن. اون تنش قبلی که به دست آوردی به اضافه حاصل ضرب ماتریسیش کن. خیلی خوب، میام اینجا برای خودم در سالید ورکس قرار میگیرم، وارد جابش میشم. البته من کنترل اس رو فکر کنم نزدم. کنترل اس میزنم، سیوش میکنم. در ساب روتین یومت خودم سابمیت میکنم، ساب میکنم تا اون جواب لازم رو به من بده. حالت رانینگ در اومده، پس کاملا درست هستش. ببینیم کامپلت میشه برای ما یا نه. خیلی خوب، کامپلت شده و جوابی که میگیریم درست هستش. خیلی خوب، وارد ریزالت یومت خودم میشم. اینجام دارید میبینید، اینجام دارید میبینید که ساب روتین یومت ما هست. خیلی خوب، اینجا تنش رو براتون میزنم. به این صورت داره اون تنش بر من تغییر میکنه. حالا میتونید یو هم برای خودتون داشته باشید. پس تنشش رو اومدم به این صورت براتون گرفتم و بهتون توضیح دادم چطور بعد این کار برای خودتون انجام بدید. پس هم اومدم به صورت ماتریسی براتون اون ساب روتین رو نوشتم، اون تنش رو براتون نوشتم، ساب روتین تنش رو. هم اومدم به صورت در واقع با استفاده از دو یا ایف اومدم این کارو براتون انجام دادم و
اون تنشی که لازم بود رو براتون گرفتم و بهتون توضیح دادم. من این دو تا رو براتون در قسمت توضیحاتم میذارم که داشته باشید. اینم از این قسمت، نمیخوام زیاد طولانی بشه. در جلسات بعد هم در مورد یومت باهاتون صحبت میکنم، یه خورده مثال‌ها پیچیده‌تر میشه فقط. خیلی خوب بچه‌ها، ممنون که بودید. این دو تا قسمتی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش و برید ببینید، خیلی کمکتون میکنه در آموزش آباکوس و در واقع سابروتین نویسی در آباکوس. اسم شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شما همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.